وجهان كالسماء وجه هلكت بباشي كمدير دي خلينا مجبورم هیچی نباشه هرچی به قسمت خیر وجه هلکت کجا رسیدیم ما نی همشه ملکه امیر ارسلان هم گوشت هلکت وشی امیر ارسلان هم گوشت ای بی مروت مدت 2 ماه بلکه نزدیک 5 ماه هستین که چه وقتی که تو به تخت سلطنت روم نشسته به جلال خدا شب و روز که دست تو یکین دیگه آرام و قرار منی برده شب روز کار من غیر از فراغت و گریوه چشان که گوسته 2 ماه هستیم من این ولایت های هرچی به من نباشه تا فکرتی واسه بکنم افسوس که من و تو وقتی با هم خبردار بیتیم که کار چه کاره بسته دیگه دست ما به هم نرسی خدا آمدی کمر وزیر حرام زادگه به سزاوت برسینی که پاد شمس وزیر چه در میان دور کو ولی شمس وزیر نشتگه بتون منا به امیر هوشنگ بدم امیر ارسلان گوشت ملکه تمام تقصیر گونتی وتی جنده اگر بگشتنه ما امیر هوشنگ نلوتون بتا تیگه چه خبری هسته و بگشتنه و 1 سالی صبر کنی فاروق لکه گوشت ای امیر ارسلان تو فکر کنه بتون منا به رضای من وتی رضای اونم مردی داته جان تو قسم 7 شب و 7 روز ما خون گریتا هرچی کوششون کتا هرچی زور اونجا پتا اصلا منی خبر گوش نداشته گرچه هم یکین عبد لیکن بجای نرستم حتی من گوشته که موتر کشون پدان هیچ منی پرچی که کلید عقل منی پت کمر وزیره هرچی کرم کمر وزیر حرام زادک بوشی پتون برخلاف آئی عمل نکن اگر دنیا به هم با خبر کمر وزیره وقتی که اشکتون پتون لوٹی منا با امیر هوشنگ بدن رفتم به خدمت آیگا گریتون قسم آورد که وطا را کشون انگار نه انگار اصلا منی خبری گوش نداد اجازه سیری داد اگر من بزانت 2 ماه هستین تو همه شهرهای و منی عاشق هستی که به جلال خدا و قدرت خدا قسم آورده که موتر کشون و نیلون که امیر هوشنگ دست پا من برسی افسوس ورون پرچی چه بیگا تایگا ما ای ولایت ای شهره ما حال من رسته که چاره من بکتین چه پایده که دیر با خبر بیتن یک کادگر زانگا و در این شهر و در این ولایت هسته چاره من بکتین امیر ارسلان یه سری تکان داد و گوشت ملکا هنی که چه خبران چه حاصل چه پایده ای خبران که 2 روز هم بد رفتاری کنه وقتی زانت دست دیگری به من نرسی 2 روز چه آیا مهربانی گنده من فراموش شموشه لیکن من باید یا تی مردا بکشم یا وطا را بکشم دوینا چه یک کاری باید بکنم فاروق لکه کنده تو گوشتی جوان چونه به جلال خدا هنچو تی عشق توکا تی عشق من سر اثر کتا که سلطان محبت شهر بند و وجود تمام نیازهای بدن تمام این تسخیر کتن که دنیا به من نظر نیته تا جان و هستین دست چست نکنم دامن تیگا با خدا عهدم کتا هنی هم گونتو عهد کنم تا زنده هم نیلم کسی دست عهدیه به من برسی امیر ارسلانا که محبت ملکه یه پیماد چه حد دا چه گیش دید
نیگوره امیر ارسلان گوشتی بلا پا من جانم، من ده زنده هستم، جانو هستی نیلون دست کسی به تو برسی. غلام جان فدایم تی، جان نثار هستم تی، هرچی رضای تو بیوی ما هما پیما کنم. ملکه بعد چه تمام خبران به امیر ارسلانی گوشت. به امیر ارسلانی گوشت که قربانت بم مبادا پریبای کمر وزیر حرامزاده گبوده و تعریف بکنه که به خدایی که جان من و تو در قبضه قدرت آیی هستیم، تا تی دفاع بهش کن هما به کشگت یا دیر نکن، تا سعی هستیم قدرت هستیم میل که بفهمی که تو امیر ارسلانی. امیر ارسلان گوشت ملکه خاطر جمع ببه تا جانو هستین که نوشم. در همه خبرها بیتن که خواجه یاقوت داخل بیت و عرضی کد بگر چه شما کسی در تماشاخانه نیستین. ملکه به صد اندوه پادا دست در بغل کتی چند دانم جواهر گامباهی در کتن با امیر ارسلانی دادن خداحافظی کتی چه تماشاخانه در نارم. امیر ارسلان تا در تماشاخانه بدرکی کو دروازه گا چی یعنی راشونی کتی وجه بدرگی کو رای داد راشونی واسه کمو که سب در دفاعت کنه و امیر ارسلان دا موقع وقتا گمانی فکری نکتا گمانی نکتا که ملکه آیه عاشق آیه دوست داری. وقتی که یہ تمام ابراز عشق و نیاز آیه دیدنتی عشق 1000 برابر امیر ارسلان بود. چه ای که جمال یاری هم دید و چه آیه اظهار مهر محبتی دید و عشق شاد و خندان بید. هنچو که چه خوشحالیه که دنیای کلن فراموش کتگه. نزدیک بساطه که رب لونگی که چوت سیرین پچ کو بالای بساط یر کو کمر وزیر حرامزاده در برابر آیه ظاهر بید. اد نیمکت سرا نشت دستی امیر ارسلان گفت که راوتی نندن لبخند جتی و گوشتی ملکه به محض گندگا تری پجارد. حال هم بتونه که عذر بلوٹه که من امیر ارسلان نام راست بگا. گو ملکه چه خبری کده؟ امیر ارسلان گوشت. امیر ارسلان کندت و گوشتی تا که پدا هم یہ خبران کنگه. وزیر اکرتی کجا رفته؟ امیر ارسلان کہیں پرچه جنکا پادشاه بدنام کنه. من کجا ملکه کجا؟ من کجا گو ملکه خبر کده شرابی لوٹه بردم به دست کنیزانو داد به خدمت ملکه بود. من پشت پرده نشته بود. کمر وزیر گوشت این هم یک دروغ. من کاملا متوجه شما بیتم تو وقت شراب به دست ملکه داده. من خدمت ملکه شراب نوشده نزدیک 1 ساعت هم تنها گم ملکه خبر کده و بلورتون هما ساعت که تا گم ملکه گرم خبر بیته من پوترشا بگشتن که ای بچک الیاس نه امیر ارسلان شاه رومی هستن و عاشق ملکه هستن و ترا گم ملکه پیش من بداشتن. دلون سود گشتن ای بیچاره باز جدایی کشتی همه یک شب این شپی هستن بلی هر دوین درد دلی یک قادگره دارم بکنم دیگه این خاطره ما هیچ نگوه دیده و عشق آنها که تلخی مکنو این خاطره ما نیت شما عشق تلخ نکو. هنی هن جوان تو ترا به جان ملکه اگر امیر ارسلان به من بگوش اگر ملکه به تو نداتو نامردم من که زانو تو امیر ارسلانه منتها من لوٹوں چه تیوتی دفاع چه بشکنو که تو امیر ارسلانه. امیر ارسلان وزیر 8 ساعت چه شفا گوسته من واب مایگه سر به سر منیگه سر و سر منیگه مکن سر اوهن درده امیر ارسلان من نام برو وتی کار دنبا. کمر وزیر چه جاگه پاده گوشتی جوان من باند شب به کوری تی چمان دست معشوقه تو گرو
به دست امیر هوشنگی داد. وقتی که دختر برد خاطر جمع بیتون وقت زانو تو امیر ارسلان هسته یا نیسته و در تماشاخانه دنا رفت. خواجه کاووس گوشت پرزن سگ خوشحاله و ترا چیه بگه امیر ارسلان کنده و پدر سوال گریبی چه من کنه این شپی هم خوشحال مبون من که گمان هم نکته که چم منی گو ملکه بگبی آئی هم گمان التفات یعنی منی عاشق بیتا چه ای که ملکان دیتا سک باز خوشحالو که جان بدون این شپی به خدمتا رستون شراب چه دست آئی نوشتون و ما اظهار عشقی کد و یعنی آئی هم یک طرفا نه عشق یعنی ما آئی لوٹو کو آه منی سراس عاشقین گوما احدی بسته که این شپی با آرزو و وطیگا رسته بون. خواجه کاووس گوشت الحمدلله که تو ناامید نبیته هنی بوش بگندم چی به تو داتا امیر ارسلان گوشت مدت 2 ماه در کواخانه تو من خدمت کنم در این اندک وقت به قدر 200,000 تومان مردم به من داتا من تمام به تو داتا اما منفعت هرچی هستی این شپی من به کار وطن دیرم به تو ندونی خواجه کاووس گوشت که حلاله با لیکن کمر وزیر در این وقت شب کجا بیتا گون تو چه کاری بیتا امیر ارسلان گوشت چه زانو این حرام زاده به هیچ نحو دست چمان چست نکن پدر سوکتا دوستی دشمنیشی هم معلوم نبی اگر گومان دوست پرچی معشوقه منی به دیگر دهی با آک شمس وزیر به یک کلام که گومان دوستی کد تمام خفت به سریای آرد اگر دشمن منی هستیم پس پرچیا واضح نوشیده که ما امیر ارسلان هستم به پادشاه نوشی پرچه که این شپی که منا گو ملکه گرم خبر کنگه دیتی تعریفی نکو من چه کاره یه حرامزاده اگر سر در نیارم هر چه فکر کنون نزانو چه خیالی من سراشی گسته خواجه کاووس گوشت تو هنیشه نزانه تو شریسر نزانه و ادام ببخشی که زنگ دنی من کهی سلامت باتی